ایران چند میلیارد دلار برای خرید جنگنده‌های سوخو-35 هزینه کرده؟ هزینه نگهداری و خرید ناوگان سوخو-35 ایران چقدره؟ از قیمت خرید و پشتیبانی قطعات و تسلیحاتی روس‌ها چه می‌دانید؟ از قیمت 30 تا 40 هزار دلاری برای هر سورتی پرواز تا مقایسه هزینه‌های نگهداری و پروازی سوخو-35 با ناوگان غربی و فعلی نیروی هوایی ایران. با ما همراه باشید. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. داستان خرید جنگنده‌های روسی سری دراز داره و از سال 95 تا زمان حال همیشه خبرهای زیادی در مورد خرید جنگنده‌های خانواده سوخو پخش شده و خب این شایعات به حدی توی 8 سال اخیر تکرار شدن که حتی اگه امروزه خبر واقعی هم در مورد ورود این جنگنده‌ها به کشور پخش بشه، کمتر کسی میتونه به دلیل سابقه درخشان شایعه‌های قبلی به این اخبار اعتماد بکنه. ولی آیا تا حالا براتون سوال نشده که هر فروند جنگنده سوخو-35 چقدر قیمت داره؟ و ایران اگه بخواد مثلا 60 فروند از این جنگنده رو خریداری بکنه و چند میلیارد دلار به روسیه پول بده؟ و به جز هزینه خرید این جنگنده‌ها در هر سورتی پرواز چند هزار دلار و یا چند ده میلیارد تومان هزینه یه سورتی پرواز دارن. و در کل ما توی ویدیوی امروز قصد داریم به بررسی فاکتورهای خرید سوخو-35 های ایرانی و مقایسه اون با سایر جنگنده‌های همرده خودش در جهان بپردازیم. پس خیلی خوشحال میشم که تا آخر ویدیوی جذاب امروز با ما همراه باشید و در صورت تمایل از ما حمایت بکنید. جنگنده یا کلاً تمامی ماشین‌های جنگی رو میشه گرون قیمت ترین تجهیزات ساخته شده بشر دونست و انسان امروزی سالانه بالای 2 تریلیون دلار پول و سرمایه برای جنگ و توسعه تسلیحات نوین خرج میکنه. ارتش آمریکا با بالای 900 میلیارد دلار به تنهایی 40 تا 50% کل بودجه نظامی جهان رو به دوش میکشه. و در کل با گذشت هزاران سال از زندگی بشر بود که انسان به این نتیجه رسید که برای داشتن صلح و اقتصادی پویا باید اول یک ارتش قوی داشت و در صورت لرزیدن پایه‌های دفاعی و نظامی یک کشور که کم کم بزرگترین افت رشد هر جامعه یعنی جنگ بر آسمون اون کشور حاکم میشه. و کار زمانی جالب میشه که ما در کشوری مثل آمریکا، چین، روسیه و ایران زندگی میکنیم، چون تمامی این کشورها بر اساس ایدئولوژی خودشون به دنبال توسعه قدرت خودشون در جهانن که با درست یا غلط بودن ایدئولوژی و یا راه و روش هیچ کدوم از اونا کار نداریم. و چیزی که مشخصه اینه که تمامی این کشورها سالانه میلیاردها دلار رو برای بخش نظامی خودشون سرمایه گذاری میکنن که به تازگی بر اساس شفاف سازی هایی که توی بودجه نظامی ایران شده مشخص شده که کل بودجه نظامی ایران در سال 1404 30 میلیارد دلاره. اما در میون این بودجه سنگینی که برای خرید و توسعه ارتش‌های نوین سرمایه گذاری شدن، یه بخش هستش که بیشترین خرج و هزینه رو داره و اون هم نیروی هواییه. سلاحی که وظیفه داره آسمون زمین و دریا رو به زانو در بیاره و به دلیل همین توانایی فرمانروایی بر کل سایه جنگی که گرونترین سلاح ساخت بشر هم همین هواپیما هستن. اما به شکل کلی اگه ما بخوایم کشورهای سازنده هواگردهای نظامی رو به دو گروه تقسیم کنیم، به دو دسته شرق و غرب میرسیم. دسته غرب با محوریت آمریکا که بزرگترین تولید کننده هواگرد در جهان هستش، معمولاً جنگنده‌های با کیفیت و با قیمت بسیار بالا میسازه و به دلیل توانایی مالی زیادی که داره کیفیت براش تو اولویته. اما سایر کشورهای بلوک شرق یعنی چین و روسیه که به ترتیب دومین و سومین سازنده هواگردها در جهان هستن، به دلیل نیاز فوری که به هواگردهای نظامی دارن و به جز اون نداشتن توان مالی مشابه با آمریکا، معمولاً جنگنده‌های ارزون قیمت‌تر و کارآمدتری به نسبت آمریکایی‌ها میسازن. و ساده‌تر اگه بخوایم بخش رو براتون توضیح بدم، محصولات آمریکایی معمولا از جنس‌های شرقی گرونتر و هواگردهای شرقی هم از محصولات هوایی غربی ارزون‌ترن. و به دلیل همین قیمت بالاتر که معمولا جنگنده‌های غربی در بخش موتور، سطح پنهانکاری و بقیه بخش‌ها از نمونه شرقی خودشون قوی‌ترن. اما حالا بیایم برسیم به بحث قیمت سوخو-35 های ایرانی. خب هر جنگنده‌ای که قراره خریداری بشه، همیشه یه قیمت اسمی یا قیمت خام داره. این قیمت اسمی یا خام در واقع همون پول خود جنگنده هستش که در قراردادها معمولا حدود 60 تا 80% قیمت جنگنده رو شامل میشه.
و کشور خریدار فایزر به جز پول خام باید یا بهتر بگم چندین میلیون دلار پول برای آموزش خلبانان، تکنسین‌ها، خرید قطعات، خرید تسلیحاتی و در نهایت در بعضی از قراردادها انتقال فناوری بعضی از قطعات هم خریداری بکنه که البته این بخش از خرید یک جنگنده میتونه حتی از خرید خود جنگنده بیشتر در بیاد مثل F-35. اما خب قیمت فروش یه فروند جنگنده سوخو 35 چقدره؟ بیاین یه نگاهی بکنیم به قرارداد خرید جنگنده های سوخو 35 توسط روس‌ها به کشور اندونزی و مصر. در این قرارداد هر دو کشور تعدادی در حدود 24 و 28 فروند جنگنده را از طرف روسی خریداری کردند که بر اساس قراردادها و اخباری که منتشر شده برای اندونزی حدود 2.6 میلیارد دلار و برای مصری‌ها حدود 2.8 میلیارد دلار این جنگنده ها هزینه داشته که خب اگه بخوایم به شکل حدودی بگیم قیمت صادراتی سوخو 35 ها به این دو کشور چیزی در حدود 100 تا 120 میلیون دلار بوده و قیمت هر فروند سوخو 35 ES مصری که ایران داره از روسیه میگیره هم قطعا چیزی در حدود همین قیمت 90 تا 100 میلیون دلار برای نیروی هوایی هزینه کلی برداشته. اما خب چرا میگیم هزینه کلی؟ چون این هزینه در واقع حاصل جمع تمامی خدمات اضافی و ضروری هستش که ایران برای خرید سوخو 35 ها ناچار خرج بکنه و قیمت واقعی و خام یک فروند جنگنده سوخو 35 بر اساس گفته‌های منابع مختلف چیزی در حدود 60 تا 80 میلیون و بقیه قرارداد شامل فروش این خدمات ضروری میشه که بیشترین گرونترین بخش‌های این قراردادهای پشتیبانی هم به بحث خرید قطعات و تسلیحات موشک برمی‌گردد. ولی خب معمولاً بخش قراردادهای تسلیحاتی رو کشورهای مختلف به شکل دوره‌ای و در قالب یک پکیج جداگونه می‌خرند. و جالبه بدونین که مثلا یه تیر موشک کوتاه برد R-73 روسی که روی همین یاک 130 های خودمون به تازگی دیده شده قیمتی در حدود 800,000 دلار داره. و داستان وقتی جالب میشه که بدونین ایران برای 24 فروند میگ 29 خودش بالای 200 تیر موشک R-27 فقط از روس‌ها خریداری کرده بود که نشون میده بسته‌های تسلیحاتی که ایران برای جنگنده سوخو 35 باید بخره بسیار واسه گرون قیمتی هستش. چون جنگنده سوخو 35 انبوهی از مدل‌های موشک‌های روسی رو حمل میکنه که پیشرفته‌ترین این موشک‌ها R-73، R-77 و در نهایت R-37 هستند که به ازای هر 24 فروند جنگنده باید نیروی هوایی ایران هر کدوم از این موشک‌ها رو به تعداد حداقل 150 تا 200 فروند تیر موشک بخره که یه قیمت خیلی بالایی در میاد و فقط 100 تیر موشک R-73 برای نیروی هوایی ایران 83 میلیون دلار هزینه در بر خواهد داشت. به جز اون هزینه آموزش هر خلبان برای نیروی هوایی ایران چیزی بین 500,000 دلار تا 1 میلیون دلار هزینه خواهد داشت که نشون دهنده ارزش هر خلبانه و یکی از دلایلی که توی همه کشورها همیشه حفظ و نجات جان خلبانان در اولویته به جز بحث هزینه‌ای که برای این خلبانان شده سالهای سال زمان میبره تا یه خلبان حرفه‌ای و با تجربه در اون کشور آموزش ببینه و در واقع به دلیل همین قیمت بالای آموزش‌های خلبانان در خارج ایران دست به خرید 16 فروند جنگنده یاک 130 از روسیه زده و اولین وینمن خودش رو برای آموزش خلبانان خودش در داخل تشکیل داده و در واقع نیروی هوایی به دنبال اینه که با بومی‌سازی آموزش‌ها هزینه آموزش خلبانان و تکنسین‌ها رو به شدت کاهش بده و دلیل اصلی ورود مستشاران روسی و دریافت این تعداد جنگنده آموزشی و تا خط مونتاژ سوخو 35 و یاک 130 هم همین مسئله است. پس گفتیم که هر فروند جنگنده سوخو 35 به همراه قطعات و پشتیبانی چیزی در حدود 90 تا 100 میلیون دلار برای کشور با احتساب آموزش و قطعات اصلی هزینه در بر خواهد داشت. و چون بر اساس تجربیاتی که در خریدهای قدیمی نیروی هوایی وجود داره این نیرو قطعا چند صد تیر موشک هوا به هوا و هوا به سطح هم برای عملیات سوخو 35 های خودش از روسیه دریافت خواهد کرد که معمولا قیمت کل این تسلیحات هم چیزی در حدود 2 تا 3 فروند جنگنده برای نیروی هوایی ایران خواهد بود. و زمانی که بخوایم با این سناریو نگاه کنیم که خریدهای ایران تنها به همین 28 فروند سوخو 35 های مصری هم خلاصه نمیشه این تعداد چند برابر خواهد شد. و خب در کل از اونجایی که قرارداد فروش این 28 فروند سوخو 35 به مصری ها 2.8 میلیارد دلار بوده یعنی هر فروند مصری با تمام تسلیحات و آموزش هاشون 100 میلیون دلار برای مصری ها آب خورده که بر اساس جدیدترین اخبار ایران در حال دریافت این جنگنده ها به شکل کیت هست و قرار اونو بعد از مونتاژ در کشور عملیاتی بکنه و معمولا هم وقتی یک کشور خرید زیاد بکنه قیمت تمام شده محصول برای اون کمتر حساب میشه
و به جز تمام این جزئیاتی که گفتیم، هر سورسی یا همون هر پرواز رزمی یا تمرینی جنگنده سوخو 35 چیزی معادل 30 تا 40 هزار دلار هزینه داره. که نشون دهنده هزینه نگهداری سنگین این جنگنده به نسبت سایر جنگنده های موجود توی کشوره. چون مثلا هر فروند F4 چیزی در حدود 10,000 دلار برای نیروی هوایی ارتش هزینه داره. ولی خب هزینه پرواز سوخو 35 در مقایسه با نمونه‌های روز جهانی یه عدد معقول حساب میشه و بیشترین نقطه ضعف جنگنده های خانواده سوخو بیشتر بحث هزینه تعمیرات دوره‌ای این جنگنده است که به نسبت نسخه‌های آمریکایی بیشتره و بیشتر نیاز به تعمیرات دوره‌ای دارن و نمونه‌های غربی معمولا کم دردسر توی نگهداری هستن. اما شاید براتون سوال باشه که این جنگنده ها چه تفاوتی با نسخه اورجینال روسی دارن. خب نسخه اورجینال روسی این فایتر از لحاظ برد راداری، رادار، جنگ الکترونیک و چند پارامتر دیگه از این نسخه قوی تره و نسخه ES یه نسخه ارزون قیمت تر شده و دانگرید شده توسط روس‌ها هستش که حتی اگه جنگنده توسط آمریکایی ها که در مصر هم زیاد هستن بیفته و تست بشه، اطلاعات زیادی در اختیار آمریکایی ها قرار نده. و خب جالبه بدونین که آمریکایی ها با تهدید مصر به قطع کمک های نظامی سالانه خودشون مصری ها رو از این خرید منع کردن و گویا ایران به جز سفارشات مخصوص خودش این جنگنده های آماده رو هم از روس ها گرفته تا روند تحویل رو تسریع بکنه و 100% نمونه ایرانی از مصری قوی تر خواهد بود. البته نمونه تولید خاص خودمون. اما در مورد مقایسه قیمت سوخو 35 با سایر همرده های خودش هم باید بگم که سوخو 35 از تمامی جنگنده های نسل 4 غربی یعنی مثل F-15 و F-16 هم ارزون تره و این مقدار ارزونی به 50 تا 60% هم میرسه و معمولا جنگنده های غربی نسل 4 چیزی بین 150 تا 220 میلیون دلار قیمت دارن. ولی جالبه بدونین این قضیه توی نسل 5 هاشون برعکسه و جنگنده F-35 آمریکایی به دلیل سفارشات بالایی که داشته قیمت خامش در حدود 85 میلیون دلار شده که چیزی مشابه با سوخو 35. ولی خب در نهایت باز یه فروند F-35 با قطعات و بقیه پکیج های نگهداری و تسلیحاتی چیزی در حدود 160 تا 200 میلیون دلار قیمت برای هر کشور داره. و در کل از لحاظ اقتصادی جنگنده سوخو 35 در مقایسه با سایر جنگنده های موجود توی جهان یه جنگنده ارزون قیمت از لحاظ قیمت خرید و نگهداری. ولی خب به دلیل فرسودگی فعلی نیروی هوایی ایران این قیمت کمی زیاد به چشم میخوره. اما در نهایت در سایه نیروی هوایی قدرتمندی مثل عربستان، ترکیه، آمریکا و اسرائیل چنین هزینه‌های هنگفتی برای ایران هزینه‌های کاملا منطقی حساب میشن. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.